Cabin crew, take your seats for our next training. سلام، من ساسان هستم و این پنجمین قسمت از سری آموزش‌های خلبانی بوئینگ 737 هستش. در برنامه پیش چگونگی تنظیم FMC رو من به شما آموزش دادم. در این برنامه قصد دارم تنظیمات پری تیک آف خودمون رو به شما آموزش بدم. خب وقتی که ما هواپیما رو روشن کردیم و FMC خودمون رو تنظیم کردیم، اول از همه به چراغ هامون نگاه میکنیم. خب آنتی کولیژن تا زمانی که موتورهای هواپیمای شما روشن هست، این چراغ باید روشن بمونه. چراغ لوگو رو اگر شب باشه این رو میتونید روشن بکنید. این مربوط هستش به لوگوی روی بالای عمودی عقب هواپیمای شما که لوگوی ایرلاینی هست که باهاش پرواز میکنید. اگر شب باشه این رو روشن میکنید تا بتونن همه ببینن که شما مربوط به کدوم ایرلاین هستین. و قبل از حرکت باید چراغ‌های بال خودتون رو هم روشن بکنید تا اگر اتفاقی در حین حرکت شما پیش بیاد، مسافرینی که از درب اضطراری خروج خارج میشن بتونن جلوی خودشون رو در شب ببینن. خب قبل از هر کاری من با ATC یا Air Traffic Control تماس میگیرم. برای این کار توی این سیمولاتور کافیه که دکمه اینتر رو بزنید. از قبل یک فلایت پلان من طراحی کردم و فلایت پلانی که قبلا به FMC دادیم رو اینجا وارد کردم. Request Clearance رو میزنم. اینجا میبینید که چی داره به من میگه. خب سواک من میگه 4700 هستش. من سواک خودم رو 4800 تنظیم میکنم. در این قسمت هستش. میبینید که ATCI رو 4700 تنظیمه. شما با این دکمه ها میتونید تنظیم بکنید. روی همون 4700 میذارم که بمونه. خب کار دیگه ای که میتونم بکنم این هستش که من درخواست altitude یا ارتفاع باند رو میتونم بکنم. خب به من گفتش که آلتیمترم 29.92 هستش. این رو از این قسمت میتونید شما تنظیم بکنید. معمولاً واحدی که توی فرودگاه‌های اروپایی استفاده میشه HPA هست و واحدی که توی فرودگاه‌های امریکایی استفاده میشه IN هستش. این رو روی IN میذارم. در این قسمت شما میتونید ببینید که روی 29 و 92 تنظیم هست. اگر این عدد دیگه‌ای باشه از این قسمت من میتونم این رو تغییر بدم. خب از این قسمت من میتونم درخواست پوش بک بکنم از اویتب خودم، از این تبلتی که اینجا وجود داره. روی گراند سرویس میزنم، بعد روی بتر پوش بک میزنم و یک پلان میکشم. خب این پلانی که اینجا هست خوبه. میگم من رو به این نقطه بیار. خب گراند سرویس به من گفتش که جایی که من میخوام رو دایرکشنش رو دارن و اونها رو صدا کنم هر وقت که آماده پوش بک کردن بودم. پس من ریکوست پوش بک رو میزنم. اوکی گفت your toes are coming. تو به این ماشین میگن که این ماشینی که میبینین همکنون داره میاد، این میاد خودش رو میبنده به چرخ نوک دماغه هواپیمای من و من رو به طرف عقب هل میده.
خب من برای عقب رفتن یه کار دیگه هم میتونم انجام بدم، اونم اینه که موتورهای ریورس خودم رو روشن بکنم، ولی این کار رو نمی کنیم ما به این دلیل که میتونه جریان هوای شدیدی رو ایجاد بکنه و توی فرودگاه این خطرناک است. ماشین هایی که از کنار من رد میشن و گراند سرویسی که روی زمین هستن رو میتونه درون خودش بکشه، موتورهای جت من. و مخصوصا وقتی که من کنار کریدور قرار دارم روبروی ترمینال، اگر من این ریورس رو انجام بدم میتونه که باعث بشه که شیشه های ترمینال بشکنه. خب میبینید که این تو داره خودش رو وصل میکنه به چرخ جلوی هواپیمای من. تا این کار رو میکنه من میتونم یک سری تنظیمات دیگر رو انجام بدم. قسمت هوم میام، از قسمت اویتب روی ایرپورت میزنم و فرودگاهی که قراره درش بشینم رو کدش رو وارد میکنم. کیلو سیرا فاکسترات اسکار، کد فرودگاه سان فرانسیسکو هست. روی این قسمت میزنم و بعد روی قسمت اپروچ کلیک میکنم. خب من قرار بود توی رانوی 28R یک لندینگ ILS داشته باشم. روی این کلیک میکنم. خب چیزایی که اینجا مهم هست، میبینیم که ارتفاع باند فرود ما در سطح دریا 13 فیت هست. پس در قسمت فشار هوای کابین این قسمت رو من باید روی 13 تنظیم بکنم، ولی چون این عدد 50 تا 50 تا کم و زیاد میشه، پس همون روی 0 میذارم باشه. در این قسمت همونجور که میبینید روی 34,000 با تنظیم هست و همونجور که در جلسه قبل در تنظیمات FMC من توضیح دادم، این ارتفاع حداکثری هستش که ما به اون خواهیم رسید. خب ما با دادن ارتفاع حداقلی که میشینیم و ارتفاع حداکثری که خواهیم داشت، از این قسمت فشار داخل کابین رو، فشار هوایی داخل کابین رو تنظیم میکنیم. کارهای دیگه‌ای که میتونیم ما انجام بدیم از روی اطلاعاتی که اینجا هست، این عدد هستش 111.7. این عددی هستش که خب گراوند سرویس به من گفتش که پارکینگ بریک رو ریلیز بکنم برای اینکه بتونه من رو به عقب هل بده. من این کار رو میکنم. الان خواهیم دید که پوش بک شروع میشه و من رو شروع میکنه به عقب هل دادن. میبینید شروع کرد به حرکت. خب برمیگردیم به این قسمت. عدد 111.7 عددی هستش که من باید به سیستم رادیویی خودم فرکانس رو بدم برای اینکه بتونم یک فرود ILS داشته باشم. این فرکانسی هستش که هواپیمای من رو تنظیم میکنه و مختصات لانگیتود و ورتیکال من رو میده، یعنی به من میگه که من چقدر از باند چپتر یا راستتر هستم و ارتفاع من نسبت به نقطه‌ای که الان هستم باید کجا باشه، باید بالاتر باشم، باید پایینتر باشم، تو ارتفاع درستی هستم یا نه. خب ما این عدد 111.7 رو باید در این قسمت وارد بکنیم. میبینیم که 111.7 وارد شده از قبل. خب اگر این یک عدد دیگه بود، ما میتونیم از این قسمت 111.7 رو وارد بکنیم و وقتی دکمه TFR رو میزنیم میره توی این یکی باکس. حالا من یک عدد دیگه رو اول تنظیم میکنم، میفرستم توی باکس که ببینید. خب حالا 111.7 هست. دوباره وقتی این دکمه رو میزنم این میاد توی باکس اکتیو قرار میگیره. همینطور باید مال کمک خلبان هم در اکتیوش 111.7 باشه برای ILS لندینگ. خب یه نگاهی بندازیم ببینیم دیگه چه نکاتی اینجا هستش. خب این درجه‌ای که اینجا میبینید درجه‌ای هستش که باند فرود من در اون قرار داره.
میبینید که 284 درجه از این قسمت هم میتونید ببینید که من از این نقطه میام به این نقطه و از اینجا باید توی زاویه 284 درجه قرار بگیرم تا در حذاء باند فرود قرار بگیرم. و این 284 درجه رو باید به این قسمت وارد بکنیم. 284 درجه، همینطور برای کمک خلبان 284 درجه. من توصیه میکنم که موقع فرود هدینگ خودتون رو هم از قسمت اتوپایلوت روی 284 درجه تنظیم بکنید تا راحت تر بتونید فرود بیایید. این برای شما خطی رو میکشه توی 284 درجه. این خط هست که الان کامل دیده نمیشه که من نسبت به اون میتونم ببینم که الان حذاء باندی که باید فرود بیام کجا هست. این رو در قسمت آموزش لندینگ به شما آموزش خواهم داد. خب در قسمت لندینگ در پایین این قسمت هم اونا رو باز در جلسه لندینگ توضیح خواهم داد. اینجا نقاطی رو به من نشون میده که من باید از این نقطه GERIN از 3000 پایی ارتفاع خودم رو کم بکنم و به 1800 پایی برسم توی نقطه AXMUL و بعد از اون همینجوری باید ارتفاع رو کم بکنم تا باند بتونم فرود بیام. خب پوشبک ما داره انجام میشه، هنوز تمام نشده، تقریبا داریم جایی که باید باشیم قرار میگیریم. قبل از اینکه پوشبک ما انجام بشه ما باید، فراموش کردم، دکمه استورب رو روشن میکردیم. لوگورم آن میذارم، مسئله ای نداره. دکمه استورب چراغ هایی هستند که نوک بال های ما هستند و به صورت چشمک زن و این هشدار میده به کسانی که روی زمین هستن یا روی هوا همچنین که من رو ببینن و بال های من رو توجه بکنن که تا کجا هست. خب گراوند سرویس من گفتش دوباره پارکینگ بریک رو بزنم و این کار رو میکنم. خب دارن تو رو جدا میکنن از من. خب تا اینا جدا بکنن من چراغ‌های رانوی خودم رو و چراغ‌های لندینگ خودم رو روشن میکنم چون میخوام حرکت بکنم و بعد از اون از ATC اجازه تاکسی میخوام. خب اول تایید کردم که من آلتیمترم رو روی 2992 تنظیم کردم و الان درخواست تاکسی میکنم. خب به من گفت از این نقاط باید به رانوی 6R برم. من تکرار میکنم پیغامش رو که یعنی شنیدم و تایید میکنم. خب به گراوند سرویس تایید میدم که تموم شده، میتونن جداشن برن. یکم بعد شما خواهید دید که گراوند سرویس جدا میشه و از جلوی من حرکت میکنه. داره تو رو جدا میکنه. And we're disconnected. Signal and pin on the left. Take it easy. Have a safe flight. اوکی. به من اطلاع داد که جدا شد و آرزوی پرواز خوبی رو هم برای من کرد. خب میبینیم که از جلوی من هم دور شد و رفت. خب من کاری که میکنم اینه که پارکینگ بریک رو میخوابونم، کمی گاز میدم تا بتونم حرکت بکنم و به جلو برم.
از قسمت انجین استارت موتورهای خودم رو حالت کانتینیوس قرار میدم. اتو بریک خودم رو روی حالت RTO قرار میدم. و میبینیم که شروع به حرکت کردم. خب در اینجا من با استفاده از این ویل و پدال ها میتونم خودم رو به چپ یا راست ببرم. از نقاطی که به من گفتن به سمت رانوی حرکت میکنم. وقتی شما به سمت راست میپیچید و میبینید که با پدال و این ویل نمیتونید اونقدر که باید به سمت راست بپیچید، میتونید از ترمز سمت راست خودتون هم کمک بگیرید. خب در این قسمت دقت کنید که دور موتور شما در این قسمت N1تون 40% رو رد نکنه. ادامه میدم تا به رانویی که به من اعلام شده برسم، از مسیری که اعلام شده. به این حرکتی که ما از پارکینگ انجام میدیم تا به رانوی برسیم تاکسی گفته میشه. خب من باید سرعت مجاز رو رعایت کنم، ولی اینجا به خاطر اینکه وقت شما رو نگیرم یک مقدار سریعتر خواهم رفت تا برسم به نقطه‌ای که باید. خب این کار رو اگه من در هواپیما در فرودگاه انجام بدم که اخطار وایلیشن خواهم گرفت و کار خیلی خطرناکیه، چون نگه داشتن یک هواپیما به این وزن کار خیلی راحتی نیست و اگر جلوی من سدی باشه من با اون تصادف خواهم کرد. خب مسیر طولانی بود، من قطع کردم، ولی در اینجا بالاخره به محلی که باید قبل از رانوی بیستم و اجازه کلیرنس تیک آف بگیرم رسیدم. خب این خطی که جلوی من میبینید، خط سیاه و زرد، باید دقت بکنید که این خط رو نباید رد بکنید و وارد رانوی بشید قبل از اینکه اجازه بگیرید واسه تیک آفتون. در مورد این خط دارم صحبت میکنم.
خب تاور به من گفتش که با تاور با فرکانس 113.900 تماس بگیرم. خب Contact tower on 133.90 Turkish 423. Tower Turkish 423. با تاور تماس گرفتم با برج مراقبت. خب به من کلیرنس برای تیک آف از رانوی 6 آر رو دادن. Fly heading 040. پس میتونم right Turkish حرکتم رو ادامه 423. بدم به سمت رانوی. خب الان در مسیر رانوی قرار دارم میگیرم. و کارهایی که باید انجام بشه برای تیک آف رو در جلسه آینده به شما آموزش خواهم داد. امیدوارم که این برنامه براتون مفید بوده باشه. تا جلسه آینده، خداحافظ.